میانه‌های ماه می سال 2022 ولایت مختار کوهستان بدخشان شاهد اعتراضهای مردمی شد. نارضایتی ساکنان در خاروق و روشن از عملکرد ساختارهای انتظامی در طرز برخورد با گمانبران یک جنایت باعث رهپیمایی و اعتراض شد و مقامات دست به سرکوب زدند. 10 نفر کشته و زخمی گردید و در پی 10 نفر برای اشتراک و تشکیل اعتراضها به زندان رفتند. در میان آنها فعالان مدنی و ژورنالیستان هم هستند. این حادثه ها را بسیار تحلیلگران چون نقطه چرخیش در استراتژی حکومت در مسائل دموکراتیا و آزادی بیان مینامند. درباره پیامد حادثه های 2 سال پیش صحبت داریم با محرر وبسایت دیپلمات کاترین پاتس. کاترین، تشکر که با ما پیوستید، به این صحبت پیوستید. به نظر شما سبب اساسی ناآرامی ها در بدخشان که بالاخره به خونریزی کشید چی بود؟ سبب سرزدن اعتراضهای ماه سال 2022 در بدخشان چند حادثه جدی بود که سالی از آن پیش روی داد. دست کم 1 نفر کشته شد و این چیز باعث خشم و عصبانیت زیاد از شیوه تحقیق این قضیه گردید. این حادثه سبب اساسی شد. تا کجا به نظر شما ادعاها درباره تمایل‌های جدایی طلبی در بدخشان اساس داشت؟ آیا واقعاً همین چیز به نظر می رسید؟ وقتی درباره جدایی طلبی میگویند، من هیچ گروه فعال و مشخصی را در بدخشان ندیدم که برای گوی و تأسیس دولت جداگانه سعی می‌کرده باشد. آنگونه که ما در مثال جدایی طلبی ها در دیگر نقاط جهان می‌بینیم. چیزی که هست این هویت فرق کننده است و به نظرم مردم منطقه می‌خواهند با زبان خود گپ زده فرهنگ خود را نگه دارند و با این ویژگی خود را حفظ کنند. همین چیز به نظر من از جانب حکومت مرکزی گویا مثل تهدید قبول می‌شود. من هیچ یک نشانه جدایی طلبی را ندیدم، ولی این همون چیزی است که حکومت مرکزی در منطقه نمایش می‌دهد. But that is certainly what the central government in Tajikistan has presented as what's happening in the region. به فکر شما حادثه های ولایت مختار کوهستان بدخشان تا چه حد سیاست های حکومت تاجیکستان را تغییر داد و سبب سرکوب های بیشتر در داخل کشور شد؟ به نظر من هیچ تغییرات بنیادی رخ نداد، بلکه سیاست پیشینه سرکوب سخت‌تر شد. هر قدر این حالت دوام کند وضعیت دشوارتر می شود. از نظر مدیریت کشور، افسرده شدن مردم. ضمناً آن چیزی که ما 2 سال پیش شاهد شدیم نتیجه همین افسردگی بود و حکومت آن را نادیده گرفت. عاقبت چی شد؟ حکومت برخی مؤسسه های بنیاد آقاخان، مهمانخانه و بیمارستان را به اختیار خود گرفت و به مردم یک فشار واقعی آورد که سکوت را اختیار کنند. ما همین را دیدیم. چند گزارش هم بود. مردم از اظهار نظر هراس دارند. بعد از آن حادثه ها به هر حال در مظهر عام ما نشنیدیم که پیام آقاخان به مردم چی بود، به جامعه بدخشان چی بود؟ چرا به فکر شما؟ من نمیدونم که آقاخان چی کار کرد و یا چی گفت. میدونم که داد و گریفت ها میان شبکه آقاخان و حکومت تاجیکستان ادامه دارد. اکثر کارش به طرحهای بشری ربط دارند. برخی دارایی ها اگر دولتی کرده شدند سر و صدای زیاد نکردند و یا برایشان دعوا نشد، چون که برابر با این کاری طرحهای دیگری ادامه دارد. من درباره مناسب بودن واکنش قضاوت نمی کنم، ولی آنها موقعی آرام و دیپلماتی را اختیار کردند. این فعالان و ژورنالیستان و نفران در خارجه هستند که در این باره شکایت می کنند، چون که در نهایت حکومت تاجیکستان قرار می کند که در داخل ولایت کی حق دارد چی کند. Really is the final arbiter of who gets to be in that region and what they get to do in that region. چرا به نظر شما مقامات تا حال دعوت‌های سازمان و دولت‌های غربی را برای آزاد کردن فعالان و ژورنالیستان و بلاگرانی که در دایره این حادثه ها حبس شدند نادیده می‌گیرد؟ جواب ساده نادیده گرفتنشان این است که به خود چنین اجازه می‌دهند.
توجیکستان نمیخواهد آنها را از زندان آزاد کند. در سطح بین المللی هیچ یک جزایی نیست که برای چنین رفتار به حکومت توجیکستان تعیین شود. تحریم جاری نکردند، فقط چند حالت جداگانه بود، مثل سفر گزارشگران ویژه، نامه‌های بازی محکوم کننده این حبس‌ها و غیره. ولی حکومت توجیکستان کاری را میکند که دلش میخواهد. با فکر شما آیا همین حادثه های بدخشان تا جای به موضوع اعتماد مردم به حکومت تاثیرگذار شد؟ I would have to say yes. I think when به نظر من بله، خود را در جای یک ساکن بدخشان گذارید که این حادثه ها را شاهد شد. حکومت می رود و آن را یک عملیات ضد تروریستی می نامد. ولی مردم می دانند که برادر، عمک، جیان یا دوست و همسایه‌شان تروریست نیست. در میان زندگی واقعی و آن چیزی که گفته شد تفاوتی کلانی وجود دارد. حکومت این را می داند. وقتی جزئیات را حکومت به یک شکل شرح می دهد و در واقع چیز دیگری گذشته است، همین ناباوری به هر گپ دیگری حکومت هم تاثیر می گذارد. وقتی حکومت درباره ABV دروغ میگوید، چرا من باور کنم که درباره GDE حقیقت رو بیان میکند؟ همین چیز باعثی از بین رفتن اعتماد میان مردم و حکومت می شود. تا کجا به نظر شما در همین سفرهای زیاد و رفت و آمدهای زیادی میان مقامات تاجیک و مقامات اروپایی و غربی مسئله حقوق بشر مطرح است، در گویم صدر این موضوع هست و یا که فراموش شده است دیگر؟ امام علی رحمان با جهان بیرونه همکاریش را ادامه می‌دهد. تماس‌های افزون غرب و اروپا را باید از دریچه جنگ روسیه در اوکراین و موقع ژئوپلیتیکی تاجیکستان نگاه کرد. من می‌دانم که موضوعهای حقوق بشر مطرح شدند. نمی‌دانم تا کجا بر رعایت این مسائل پایفشاری کردند. دیپلمات‌های آن کشورها با تاجیکستان همکاری می‌کنند. آنها همین مسائل را مطرح می‌کنند. در اظهارات اتحاد اروپا و آمریکا بعد ملاقات‌ها تاکید شده است که این مسائل محوری بوده است. اینکه ما هیچ حاصل این را نمی‌بینیم برای من سوال خلق می‌کند که تا کجا آنها به مسائل حقوق بشر سخت‌تر فشار می‌آورند. به هر حال آنها میگویند که حقوق بشر در افضلیت کاری آنهاست. و به فکر شما پیامدهای این همه حادثه ها چی بوده میتواند؟ I think the only other thing I'd really want to say is that the consequences of the events of 2 years ago. یکی از جدی‌ترین پیامدهای حادثه‌های ولایت مختار بدخشان کوهی این سکوت و ترس است. مردم درباره آنکه چی گذشت گپ زدن نمی‌خواهند و این حالت چنین برداشت ایجاد می‌کند که گویا چیزی نشده است. مثل که هیچ خبری نباشد خودش الکی خبری خوش است. ولی در اصل چنین نیست و هر کسی که به منطقه ربط دارد و یا خویشاوندانشان آنجا هستند در تشویش و نگرانی می باشند. در مصاحبه ها با من هم بسیاری آنها می گویند که از سرنوشت اعضای خانوادهشان در هراس هستند. وقتی آنها با این سبب از صحبت دست می کشند من به این حق آنها احترام می گذارم. ولی نتیجه این ترس و سکوت همین است که ما درباره آنچه که گذشت اطلاعی کافی نداریم. بسیار چیز به سطح آوازه و گپ می گذارد و گمراه شدن آسان است و گزارش‌دهی هم در این باره دشوار می شود. In the way that you would report on any other issue in any other country. تشکر زیاد. هم صحبت ما بود محرری وبسایت دیپلمات کاترین پاتس.